برگردیم به همون سالهای اول، روزهایی که هنوز غبار سقوط ساسانیان روی زمین ننشسته بود و ایران پس از فتح در حال آزمودن راههای تازه‌ای برای بقا بود. گروهی همچون موالی تیغ به دست با هر جنبشی که نوید دگرگونی میداد همراه شدند و گروهی مثل شعوبیان به جای جنگ در میدان به جنگ در کلمات روی آوردند. اونا از دل خاکستر ایران کهن روایت‌ها، افسانه‌ها و خاطره‌های زبانی و فرهنگی رو بیرون کشیدن تا نشون بدن که هویت ایرانی شکست ناپذیره، فقط شکلش تغییر میکنه. این قسمت دوم از ویدیوی ایرانیان در روند گذار از عصر ساسانی به دوره اسلامیه. در قسمت اول به نقش دهقانان پرداختیم. اگه اون ویدیو رو ندیدید لینکش رو تو قسمت توضیحات یا دیسکریپشن براتون میذارم. پیشنهاد میکنم برین قسمت اول رو هم ببینید. در این قسمت به نقش موالی و شعوبیان میپردازیم. درود دوستان، من ارسلان هستم و منم بهاره. به کانال رئال هیستوری خوش اومدید. موالی در واقع اولین گروه از دگراندیشان بالقوه حاصل از جنگ و اسارت بودند که بعد از فتح ایران با جامعه عربی اسلامی به شکلی مستقیم و بدون واسطه مواجه شدند. برخلاف دهقانان و اشراف که بیشتر راه سازش رو پیش گرفتن، موالی به خاطر تجربه اسارت و برخورد رو در رو با اعراب به یه نوع نگاه کاملا متفاوت رسیدن. تو معنی عمومی موالی به هر فرد غیر عربی گفته میشد که ناچار بود با یکی از قبایل عرب پیمان موالات ببند. اما تو کاربرد خاص‌تر منظور کسانی بودند که در نتیجه جنگ و شکست جایگاه قبلیشون مثل نجیب زادگی، دبیر بودن و جنگاور بودن را از دست داده بودند و به صورت اسیر در جامعه جدید به کار گرفته می شدند. این افراد تحت حمایت یک قبیله عرب قرار می گرفتند و مجبور بودند طبق توافق با اون قبیله زندگی کنند. در ابتدای فتوح موالی در واقع فقط اسمی محترمانه تر از برده بود. بعدها در دوره اموی این رسم به شکل یک نوع پناهندگی سیاسی قبیله‌ای در اومد و خیلی از خاندان‌های ایرانی حتی به این روند به مقام‌های مهمی هم رسیدند. اما اون اولها وضعیت موالی بسیار پایین و تحقیرآمیز بود. منبع اصلی شکلگیری موالی هم جنگ‌ها بودند. هر جا اعراب حمله می‌کردند، کسانی که مقاومت می‌کردند و تسلیم نمی‌شدند اسیر می‌شدند. هم جنگجویان هم مردم عادی، به ویژه اسیران غیر عربی، بخش بزرگی از نیروی کار و ساختار اجتماعی جدید جهان اسلام را تشکیل دادند. میان این جمعیت موالی شامل گروه‌های مختلف بودند، از صنعتگر و کارگر گرفته تا دبیران و سپاهیان. اینها وارد جامعه عربی اسلامی شدند و از نزدیک شاهد و تجربه کننده ساختار اجتماعی و تبعیض قومی نژادی در اون جامعه بودند. اونها کاملا فهمیده بودند که عدالت اسلامی در حرف با عدالت در عمل فرق داشت، به ویژه وقتی پای قریشی و غیر قریشی یا عرب و عجم وسط می اومد. مهم اینجاست که موالی دیگه چیزی برای از دست دادن نداشتن. نه اموال قبلیشون رو داشتن، نه جایگاه اجتماعی قبلی رو. همین باعث شد از نظر فکری تبدیل به یک نیروی بالقوه اعتراض، شورش و مخالفت بشن. به ویژه در شهرهایی مثل کوفه و بصره که تعداد موالی خیلی زیاد بود، خلفا ناچار بودن با اونا با احتیاط رفتار کنن. جالب اینه که فقط حدود 50 سال بعد از ورود موالی به ساختار جامعه اسلامی، اونا دیگه به یک نیروی فعال سیاسی تبدیل شده بودن. ماجرای ترور خلیفه دوم، سوم و چهارم با آشوب‌های بعدی فضای مداخله در جریانات سیاسی را برای اونا فراهم کرد و در شورش‌ها و جنبش‌های بعدی موالی نقش جدی داشتند. از یک طرف اعتراضهای پی در پی بزرگان عرب به خلافت درباره نفوذ و پیشرفت موالی نشون میداد که این گروه اجتماعی چقدر تاثیرگذار شده بودند. از طرف دیگه موالی با حضورشون در جنبش‌ها، شورش‌ها و جریان‌های مخالف دوران اولیه اسلام عملاً به یکی از نیروهای جدی تغییر اجتماعی و سیاسی تبدیل شدند. وقتی به نهضت مختار ثقفی نگاه می‌کنیم، می‌بینیم چیزی حدود 20,000 نفر از موالی ایرانی با او همراه بودند. حتی اعراب به کنایه می‌گفتند در لشکر مختار یک کلمه عربی هم شنیده نمیشه. این حرکت حضور و نقش ایرانی‌ها در میدان سیاست و نظامی را به شدت پررنگ کرده بود.
بعد از اون موالید در قیام عبدالرحمن ابن محمد ابن اشعث هم وارد شدند. این بار هدف فقط پیروزی سیاسی نبود، اونها دنبال بهبود وضعیت اجتماعی خودشون هم بودن، حتی اگه این اقدام خطرناک و هزینه‌زا باشه. یعنی عملاً داشتن میگفتن ما نمیخوایم تو جامعه اسلامی فقط نقش یک زیردست رو داشته باشیم. در عرصه فرهنگی هم موالی ساکت نبودن. اونا با همراهی نهضت شعوبیه رفتن سراغ بنیان فکری برتری طلبی عرب بر عجم و شروع کردن به شکستن این تصور که عرب از عجم برتره. این نهضت اعتبار و تقدسی رو که اعراب برای نژادشون حتی با تفسیرهای خاص از اسلام ساخته بودن فرو ریخت. موالی برای اولین بار نشون دادن که مبارزه فقط با شمشیر نیست، با کلام و اندیشه هم ممکنه. بعد از دوره فتوحات اسلامی در بین ایرانی‌ها دو جریان تاریخی موازی شکل گرفت. جریان اول مسیر مبارزاتی موالی که یا به صورت جنبش‌های سیاسی نظامی مثل نهضت مختار و قیام ابن اشعث خودش رو نشون داد، یا به صورت نبرد فکری و فرهنگی، یعنی در قالب نهضت شعوبیه. جریان دوم روش دهقانان ایرانی، یعنی اشراف و مالکان خرد قدیمی که راه تعامل با جهان اسلام رو پیش گرفتن و تلاش کردن شرایط موجود رو حفظ کنند. اینها به مرور زمان به نوعی چتری حفاظتی فرهنگی روی جامعه ایرانی کشیدند و باعث شدن سنت‌ها، آیین‌ها و روایت‌های باستانی تا مدت‌ها زنده بمونند، حتی در حالی که بخش زیادی از مردم هنوز در تشتی بودند. از دید موالی که معمولاً طبقات فرودست‌تر بودند، رفتار دهقانان نوعی سازش با فاتحان بود. اما با نگاه بلند مدت تاریخی، این سیاست دهقانان کمک کرد که هویت ایرانی نابود نشه. زبان، آیین‌ها، روایت‌های حماسی، همه اینها با همین روش غیر مستقیم باقی موند. دهقانان چه در دوره ساسانی، چه در دوره حمله اعراب و چه بعد از اون همیشه سیاست محافظه‌کارانه ای داشتن. وقتی فهمیدن امیدی به حفظ حکومت ساسانی نیست و توان مقاومت مستقیم با سپاه اعراب رو ندارن، راه گفتگو و سازش با فاتحان رو انتخاب کردند. بخش کوچکی از اونها در ابتدای فتوحات اسلام آوردن، مخصوصا در ناحیه سواد عراق، و این کارشون از طریق خلافت هم تشویق شد. اما اکثریت دهقانان در داخل ایران به عنوان اهل ذمه با پرداخت جزیه آیین زرتشتی رو حفظ کردند. همینها در دوره‌های بعد حامل و ناقل روایت‌های ملی و اسطوره‌ای ایران بودند. قصه‌های شاهنامه‌ای، تاریخ شفاهی ساسانی و میراث کهن همه از مسیر دهقانان منتقل شد. در نهایت باید گفت که وابستگی و تعامل دهقانان با فاتحان عملاً راز بقای فرهنگی ایران بود. در حالی که موالی با شورش و مخالفت تلاش می‌کردند نظم اجتماعی را تغییر بدن، دهقانان با صبر و هوشمندی تلاش کردند ریشه‌های هویت ایرانی در زیر خاکستر تاریخ خاموش نشه. اگر محتوای این کانال رو پسندیدید و دوست داشتید و تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال را سابسکرایب کنید. لایک و کامنت هم یادتون نره. دهقان‌ها برای حفظ موقعیت خودشون تو ایران به جای جنگ مستقیم سعی کردن با سران متنفذ عرب رابطه بسازن. با پیوندهای خانوادگی، موالات و حتی پناهندگی سیاسی تونستن در کوتاه مدت خودشون رو حفظ کنن و در بلند مدت باعث موندگاری هویت ایرانی بشن. اما موالی در طرف مقابل روششون کاملا فرق میکرد. رویکرد سیاسی و اجتماعی اونها تو مواجهه با جامعه جدید اسلامی تند و تعصبی بود. بیشتر بر پایه واکنش سریع، نه برنامه‌ریزی طولانی مدت. برای رسیدن به خواسته هاشون به شمشیر متوسل میشدن و تو هر نهضتی که فرصتی برای کسب برابری یا انتقام از اعراب فراهم میکرد شرکت میکردند. موالی بدون داشتن موقعیت یا پشتوانه فرهنگی پایدار خیلی زود در جامعه اسلامی جذب شدند. اسلام آوردن اما جایگاهی برای تثبیت هویت پیشینشون نداشتند. بیشتر دنبال منافع فوری بودند و نمیتونستن آینده رو پیش بینی کنند.
در هر جنبش و شورش رهبری عربی یا قریشی هدایت کننده بود و موالی در جایگاه نیروهای اجرایی ابزار دست رهبران بودند و وقتی جنبش‌ها شکست می‌خورد موالی با کشتار، حذف و سرکوب روبرو می‌شدند و این باعث می‌شد اندیشه‌هاشون نتونه دوام تاریخی پیدا کنه و به نسل بعد منتقل بشه. از طرف دیگه وقتی موالی زیر چتر جامعه عربی اسلامی زندگی می‌کردند، طبیعی بود که کم کم ذهنیتشون با مبانی دینی اسلامی شکل بگیره. بنابراین مبارزه هاشون هم بیشتر به استناد خود اسلام بود. با مفهوم عدالت اسلامی استدلال می‌کردند و به نوعی از درون اسلام برای مقابله با اعراب سلاح فکری می‌ساختند. اما نتیجه این فرایند این شد که به تدریج بخش زیادی از هویت اولیه موالی رنگ باخت و جاش رو به نوعی اشرافیت قومی مذهبی داد که درون ساختار خلافت شکل گرفت. در ظاهر موالی تبدیل به دشمنان بالقوه خلافت شدند، همیشه به عنوان شورشیان احتمالی، همیشه زیر نظر، همیشه در مزان اتهام. مجبور بودن منافعشون رو نه بیرون از سیستم بلکه داخل خود ساختار جهان اسلام دنبال کنند، اون هم با محدودیت‌های بسیار. در مقابل دهقانان ایرانی در املاک خودشون دور از چشم حاکمان عرب فرهنگ و میراث باستانی رو زنده نگه داشتند. اونها مثل یک لایه حفاظتی بودند که فشار مستقیم فرهنگ عربی اسلامی رو از روی هویت ایرانی کم کردند. این همون چیزی بود که بعدها زمینه‌ساز پدید آمدن حکومت‌های مستقل ایرانی شد. اما موالی چه به خاطر شرایط اجتماعی چه به خاطر جایگاهشون نتونستن چنین میراثی رو حفظ کنند و فرصت و فضایی برای چنین نقشی نداشتند. این موضوع بیشتر مربوط به دوره فتوحات و قرن اوله، یعنی وقتی که هنوز هویت ایرانی در حال شکل‌گیری دوباره زیر سایه اسلام بود. با این حال همین موالی در سالهای بعد با دگراندیشی و نقد خلافت و فضای فکری حاکم زمینه تحولات بزرگی رو فراهم کردند. اما شعوبیه داستان جداگانه‌ای داشت. شعوبیه نیروی اعتراضی و عدالت طلبیش رو از موالی می‌گرفت و پشتوانه فرهنگیش رو از هویت ایرانی. شعوبیه از نظر زمانی بعد از موالی و نهضت‌های ضد عربی شکل گرفت، ولی از نظر فکری ریشش به همون سالهای ابتدایی فتوحات اسلام برمیگرده. شعوبیان اول اساساً با این ایده که قریش به طور ذاتی و نژادی حق خلافت داره مخالف بودند و خیلی هم برای ایرانیان برتری خاصی قائل نبودند. این نگاه برتری ایرانی‌ها بعدها به وجود اومد. از نظر فکری تا حدی به خوارج نزدیک بودند، اما روش کارشون فرق داشت. خوارج شمشیر میکشیدن، شعوبیان قلم. اونا برای خودشون ادبیاتی ساختن که برتری نژادی عرب رو زیر سوال میبرد و حتی گاهی عرب بودن رو نوعی نقص و کمبود جلوه میداد. این تفکر شعوبی بیشتر واکنشی بود به عرب محوری حکومت اموی و بی‌توجهی به وضعیت موالی. در فضای اسلام که شعار مساوات داشت، امویان خودشون رو ذاتاً لایق حکومت میدونستند و از مشارکت غیر عرب‌ها اجتناب می‌کردند. نتیجهش این شد که هر غیر عربی فرقی هم نمی‌کرد ایرانی باشه یا نه، خودش رو در ردیف موالی میدید و با آنها احساس همسرنوشتی می‌کرد. همین باعث شد که ایده‌های شعوبی به سرعت گسترش پیدا کنه، چون شعوبیه در اصل یک جنبش ادبی هم بود. شاعران، متکلمان و محدثان آگاه در اون جریان فعال شدند و حتی روایت‌ها و داستان‌هایی رو ساختن تا به نفع این جریان استفاده بشه. کم کم در ذهن شعوبیان این فکر شکل گرفت که باید یه فرهنگ و تمدن رقیب برای عرب ساخته بشه و طبیعی بود که این رقیب فرهنگ ایران باستان باشه. فرهنگی که هنوز از سقوطش مدت زیادی نگذشته بود و آثار مادی و معنویش به خصوص در عراق به جا مونده بود. البته باید گفت اطلاعات ما درباره ارتباط شعوبیه با جامعه دهقانان و لایه‌های ایرانی بیشتر از دل اشعار، نوشته‌های ادبی و برداشت‌های پژوهشگران دوره‌های بعدی. به سختی میشه تصویری شفاف از نقش شعوبیان در قرن اول ارائه داد. منابع تاریخی بیشتر در قرون دوم و سوم اشاره به حمایت برخی خاندان‌های دهقانی از شعوبیه و شاعران وابسته به اون دارند. همین حدس‌ها و اشاره‌ها باعث شده که بعضی‌ها بگن اشرافیت ایرانی در ساختن هویت ایرانی جدید
و بهره‌گیری از تشیع برای مبارزه با خلافت نقش فعالی داشتند. این حرف بیشتر بر پایه فرضیاته و پشتوانه مستند جدی نداره. اما درسته که نفوذ تدریجی اشرافیت ایرانی در شعوبیه وجود داشت. حتی از لابلای افتخارات شخصی برخی شعوبیان و اصل و نسب دهقانیشون رو میتونیم رد پای حضور طبقه دهقان رو ببینیم. با این تفاوت که دهقانان مستقیم با خلافت و اشراف عرب درگیر نمیشدن و برخلاف شعوبیه که علنا عرب رو مورد تمسخر قرار میدادن، روش نرمتری داشتن. اما اصلا بعید نیست که در پشت صحنه همین دهقانان با در اختیار گذاشتن کتاب‌ها، روایت‌ها و منابع فرهنگی سوخت اصلی فکری شعوبیه رو تأمین کرده باشند. تحقیق ما نشون میده که هویت ایرانی در دوران گذار از ساسانیان به خلافت اسلامی با وجود فشارهای سیاسی و فرهنگی به شکل هوشمندانه‌ای حفظ شد. دهقانان با سازش و مدیریت محلی، موالی با تلاش‌های سیاسی و نظامی و شعوبیه با مبارزه فرهنگی و ادبی برای زیر سوال بردن برتری عرب هر کدام نقش مهم و مکملی در این مسیر ایفا کردند. این سه جریان هر کدام به شیوه خاصی بخشی از میراث ایرانی رو از نابودی حفظ کردند و زمینه‌ای فراهم کردند تا فرهنگ، ادبیات و ساختارهای اجتماعی ایران در دوره‌های بعدی باز تولید بشه. اگه از این روایت تاریخی خوشتون اومد، ویدیو رو لایک و کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. در کامنت ها نظرتون رو درباره نقش هر کدام از این گروه ها در حفظ هویت ایرانی بنویسید. به نظرتون کدوم جریان اثرگذاری بیشتری داشت؟ منبع ما در این ویدیو مقاله دهقانان ایرانی در روند گذار از دوره ساسانی به دوره اسلامی نوشته آقایان عباس علی آذرنیوشه و کوروش صالحی می باشد. بهروزگار و شادکام باشید.